السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر عزیز و گرامی، در مورد معنای یعنی کلمه سمیه که چی معنا دارد، بسیاری از مثلا گویم مردم تاجیک ما هم این نام نامگذاری میکنن در فرزنداشان که سمیه این خیلی نام هست و چی معنا دارد. این خودش اصلا کلمه واژه عربی است، از کلمه سیمتون گرفتگی است، یعنی به معنای علامت و نشانه گفتگی شوری، یعنی یک چیزی علامت واری، نشانه واری. اکنون خود کلمه سمیه اسمی مصغر است، اسمی تصغیر کرده شده، یعنی معنای خوردکک در او گذاشتگی است، یعنی به همین وزن. مثلا کلماتی که فعیلون، فعیلیلون، همین خیل وزناکتی که بیاین، اونها به معنای یعنی خوردکک و میدهک معنا میتن. مثلا در ما تاجیکی ما میگیم که فیروز، فیروزچه. مثلا زفر، زفرچه. یعنی زفر گفتیم مگر معلوم میشه که شاید زفر یک آدم بزبلای و آدمی قد قامت های. وقتی زفرچه کشید ای خودی کلمه چه، ما میفهمیم که این صاحبی همین نام یگان آدمی جوسش جنسش خورده که یا فیروزچه یا کی مثلا چی باشه، کدام نامی که باشه به همون چه ما خوردکی و میدکی او را بیان میکنیم. اکنون در عربی مثال همین فعیلون، فعیلینون همین خیلی وزناکتی میآید. یعنی خود کلمه سمیه یعنی علامت چه گفتگی واریده، یک علامت نیکی، یک علامت زیباگی، یک علامت خوشی. مقصد همون دخته ده از جهت تفاعل، از جهت فعل نیک گرفتن که این دخته خودش یک نشانه ای مثلا چی است، یک علامتی گویم اخلاقی نیکی، یا که علامتی مثال زیباگی همه خیل او را نامگذاری میکنن، نامگذاری میکنن. یعنی که همین دخترک، دخترک بسیار به آداب و به اخلاق گفته از جهت تفاعل به همین نیت نیک، مثلا همین نام نامگذاری میکنن که تا اینکه مثلا معنای نام در اخلاق دخترک تاثیر کنه. گفتم خیلی مردم ده مثال گوییم که تفاعل یک فعل نیک گرفتن هسته. و دیگر معنی هم گفته میشه، یعنی در تاجیکی بگیم که بعضا مثال آدمای هست که مثال فرض کردیم پدرشون که میگذره، بعد گذشتن پدرش مثال اگر دخترک تولد شوه، مثال در فارسی نشانه نامش میکنن، یعنی یادگار میمونن، نشانه میمونن. یعنی بگیم که از همون پدر یادگاری و از همون پدر نشانه گفتگی واری، همون نشانه را نشانه چه گفتگیش واریده. همین خیلی معنای فارسی یعنی نشانه چه ای زیبا گفتگیش، یعنی یک نشانه چه ای زیبا یا که یک علامت چه ای زیبا گفتگی واری. به معنای همنام هم میشه، یعنی همنام چه گفتگی واری. همین خیلی معنی هم در تغری میگیره، که اصلا خودش به معنای علامت چه، نشانه چه گفتگی واری همین خیلی معنا را دلالت میکنه. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.